از نظر نوروساینس SQ3R سریع‌ترین و بهترین روش مطالعه شب امتحانیه. ولی چرا این روش طلاییه؟ چون وقت تلف نمیشه. تو داری فقط اون چیزایی رو میخونی که قرار ازش سوال بیاد. وسط درس حواست پرت نمیشه، چون مغزت دائما دنبال پیدا کردن جواب سوالهایی که خوندی. هر چی خوندی هم تثبیت میشه، چون تو چند مرحله هی مرور میکنی، بازیابی میکنی و این اتفاق باعث میشه که همه چیز رو مطمئن بشه که کامل بلد. حالا یه بار با هم دیگه بریم انجامش بدیم. مرحله 1 پیشخوانی. هوش مصنوعی که من استفاده کردم نوتبوک LM هستش. بعد ثبت نام کرییت نوتبوک رو میزنید و از قسمت اد سورس میتونید منبع مد نظرتون رو اضافه کنید. اگه سایت باز نشد به خاطر فیلتر شکنه، بعد فیلتر شکنتون رو عوض کنید. برای زبان فارسی از قسمت تنظیمات اوتپوت لنگویج رو بزنید و فارسی رو انتخاب کنید و سیو کنید. از این قسمت هم بهتر مدل چت رو به حالت یادگیری قرار بدید. طول جوابی که بهتون میده رو هم میتونید بلند یا کوتاه کنید. برای ساختن پادکست اول منبع مد نظرتون رو تیک بزنید و از قسمت استودیو اودیو ریویو رو بزنید. حالت‌های مختلفی داره، زبانش رو میتونید فارسی بکنید، طولش هم اگه وقت کم دارین کوتاه کنید. اینجا هم میتونید توضیحات اضافه‌ای بدین که پادکست روی چه چیزایی بیشتر تمرکز کنه. ویدیو هم مثل همینه، حالت‌های مختلفی داره، استایل طراحیش رو میشه انتخاب کرد، زبانش هم که فارسی باشه و اینجا توضیحات اضافه. وقتی بهش یک محتوای طولانی میدی، مثلا یک جزوه 150 صفحه، این پادکستی که بهت میده خیلی بی‌کیفیت میشه و از روی جزئیات خیلی سریع رد میشه. پس اگه یک جزوه طولانی داری، بعد اونو تیکه تیکه بکنی و این تیکه تیکه ها رو بهش بدی که ازش پادکست درست بکنی. من برای این کار از فاکسیت ادیتور پرو استفاده میکنم که لینکش رو توی تلگرام گذاشتم. روی فایل راست کلیک میکنیم، از شو مور آپشن گزینه کامباین رو انتخاب میکنیم. از توی خود نرم افزار هم میشه از سربرگ کانورت انتخابش کرد. اینجا میتونید 10 تا فایل PDF رو با هم دیگه به یک فایل PDF تبدیل بکنید و میتونید یک فایل PDF رو تیکه تیکه بکنید. از قسمت چوز پیج صفحات مد نظر رو انتخاب میکنیم و اوکی رو میزنیم. از این سربرگ کامباین رو انتخاب میکنیم. فایل ساخته شده رو سیو میکنیم تا بتونیم به نوتبوک LM بدیم که ازش پادکست یا ویدیو بسازه. بهتره پادکست باشه که همزمان که داری به این پادکست روی سرعت 1x گوش میدی، جزوه رو هم همزمان چک بکنی، ببینی که این صحبتایی که داره انجام میده مربوط به کجای جزوه است که وقتی برگشتیم تو مرحله بعدی جزوه رو خوندیم یکم آگاه‌تر باشی و جزوه رو شناخته باشی. بدون AI هم میشه این کار انجام داد. مثلا تیترا رو بخونی، پاراگراف اول و آخر هر موضوع رو بخونی، عکس‌ها رو نگاه بکنی، نمودار رو نگاه بکنی، متن زیر عکس‌ها و نمودارها رو چک بکنی و اگه اول یا آخر اون فصلی که ما براش داریم میخونیم خلاصه جزوه باشه و خلاصه اون فصل داشته باشه، اون قسمتو. نوتبوک LM یه سری محدودیت‌ها داره و نمیشه توی یه شب ازش 30 تا پادکست گرفت. خب اینو چجوری دورش بزنیم؟ ایمیلای زیاد داشته باشین. اگه ایمیل خودتون محدودیتش تموم شد، از ایمیل باباتون استفاده کنید، از ایمیل مامانتون، از ایمیل خواهرتون، از اون یکی شمارهتون و هر چقدر ایمیل داشته باشین شما میتونید به همون تعداد شب امتحان واسه خودتون جزوه درست بکنید. نکته مهم این هستش که اگه سر کلاس به توضیحات استاد و معلم گوش دادین، در حدوداً میدونین فصل در مورد چی هستش، میتونید در مورد این فصل مرحله اول رو رد بکنید و مستقیم بریم مرحله دو. مرحله 2 نمونه سوال. اینجا باید نمونه سوال بخونید. خود نوتبوک LM تو قسمت استودیوش قسمت طرح سوال داره، میتونه ازتون کویز بگیره و خب این کویزش هم نسبتا خوبه. میتونید تعداد مشخص کنید، سطحش رو مشخص بکنید که چیز جالب. اگه نمونه سوالای پارسال رو دارین یا یه کتابی دارین که نمونه تست زیادی توش هست، میتونه اون رو بخونید. ولی موضوع اینه که باید اون تستاش در حقیقت فصل به فصل جدا شده باشه. ممکنه آخر هر فصل هم یه سری سوالات گذاشته باشن، میتونه اونا رو هم بخونید که یکم توجهتون نسبت به این موضوع افزایش پیدا بکنه. ولی اگه تیکه تیکه نباشه و واسه هر فصل جدا سوال نداشته باشه، این خیلی سخته که بخواید از کل مثلا 150 تا نمونه سوال تیکه تیکه ببینیم که کدوم یکی واسه اون فصله، پس نمیارزه اصلا اون LM استفاده کنید. تو مرحله بعدی بعد برید توی دیسکریپشن و این ویدیو رو لایک بکنید، چون تا الان کلی چیز از من یاد گرفتیم و میخواین ازم حمایت کنین، ولی ممکنه یادتون بره و فراموش بکنید. نه جدی ممنون میشم اگه واقعا تا الان واسهتون مفید بوده ویدیو رو لایک بکنین، تو کامنت ازم حمایت بکنید و اگه خب سابسکرایب کنین هم که خیلی گل‌های گلی. خیلی آقایی، خیلی چاکر، خیلی گل‌های گلی. مرحله 3 خوندن هدفمند. توی این مرحله خود جزوه و کتاب رو قراره بخون، ولی قرار نیست لزوما با همون ترتیبی که فصل ها بوده 1 2 3 4 5 شروع کنید بخونید. میتونید بر اساس علاقه و اینکه کدوم فصل رو به نظرتون واسهتون منطقی تره و بلدینش بر اساس اون بریم. ممکنه شما دوست داشته باشین با فصل 4 شروع بکنید، ممکنه نه از همون 1 2 3 بخواید ادامه بدید. بر اساس نمونه سوال ها میدونین حدودا از چه چیزایی بیشتر سوال میاد، پس روی اون قسمت باید بیشتر توجه بکنید. و حالا اگه وقت داشتین میتونین بقیه قسمت ها که توش سوال نبوده و ازش سوال نمیادم بخونید، ولی اون قسمت ها رو حتما بیشتر بخونید و بفهمینش. این فهمیدن خیلی موضوع مهمه. پیشنهاد میکنم توی مرحله تکنیک پومودورو رو هم استفاده بکنید. اگه مثلا قرار 3 ساعت درس بخونید، اینو به ساعت‌های نیم ساعتی تقسیم بکنید، 25 دقیقه درس بخونید و 5 دقیقه استراحت بکنید. دوباره 25 دقیقه درس بخونید و 5 دقیقه استراحت بکنید. توی این استراحت هم هیچ وقت سمت گوشی نرید یا کاری که توجه خیلی زیادی از شما بگیره. هم چای بنین واسه خودتون دم کنید، دور براتون تمیز بکنید، چون هم اگه نکته‌ای نوشتین
بکنین، کاغذاشو مرتب بکنین، خیلی کار توجهی زیادی نکنین یا حداقل اون قسمت گفتاری مغزتون رو درگیر اطلاعات نکنین که بتونین تو مراحل بعدی که 25 دقیقه بعدی هستش با فکر متمرکزتری ادامه بدین. مرحله 4 عیبیابی با بازگویی. مثلا تو مرحله قبلی ما 5 صفحه خوندیم، حالا چشامون رو میبندیم و هر چیزی که به ذهنمون میاد رو واسه خودمون مرور میکنیم و هر جایی که حس کردیم که یه موضوع مهمی هستش که باید اونو حتما بلد بودیم ولی خب الان بلد نیستیم، برمیگردیم و فقط همون پاراگراف و همون جمله رو میخونیم. دوباره 5 صفحه دیگه و دوباره بازگویی، دوباره 5 صفحه و دوباره بازگویی. اینکه 5 صفحه باشه، 10 صفحه باشه، 1 صفحه باشه یا تیتر به تیتر باشه، بستگی به اهمیت اون موضوع و چجوری واسه شما راحت تره بر اساس اون بریم. من خودم تیتر به تیتر ادامه میدم، اینجوری که خب مثلا یه موضوع قبل اینکه تموم بشه یه بار حداقل بازگویی کرده باشم و بعد برم سراغ یه موضوع که خب جدیده. طبیعتا تو خود بازگویی هم باز اون مطالبی رو من باید بیشتر بخونم که توی نمونه سوال ازش سوال اومده و تو قسمتایی که ازش سوال نمیادم میتونم سریع عبور بکنم و مهم نیست. مرحله 5 نقشه ذهنی. این مرحله برای وقتی که فصلمون تموم شده و قبل از اینکه بریم فصل بعدی میخوایم یک بار کل فصل رو مرور بکنیم. حالت ایدئالش اینه که نقشه ذهنی بکشیم، ببینیم مفاهیم چیا بودن و چه ارتباطی با هم دیگه دارن و هر کدوم زیر شاخه‌هاشون چی است. قرار نیستش که هر چی تو جزوه بوده رو بیاریم تو نقشه ذهنی، توضیحات اضافه و تعریف ها رو واقعا نیارین. مثلا اگه تورم 4 تا دلیل داره، فقط تورم رو بنویسین و 4 تا دلیلش رو. دیگه توضیح خود تورم و اینکه 4 تا دلیل چه توضیحاتی دارن اینا رو ننویسین. خیلی نقشه کشیدن هم هر جایی باز به باگ خوردین و دیدین یه چیزی رو بلد نیستین، برگردین تو کتاب و فقط همون قسمت رو بخونین و سری برگردین به نقشه. نمیخوایم تو قسمت خیلی گیر. من برای نقشه ذهنی از سیمپل مایند پرو استفاده میکنم. بهترین نرم افزاریه که دیدم. آموزشش هم توی یوتیوب پره. لینک چند تاشون رو توی دیسکریپشن گذاشتم. لینک دانلودش هم توی کانال تلگرام هست. البته میتونید دستی هم نقشه بکشین ولی خب سخته دیگه، ممکنه یه تعدادش بالا پایین بشه و جهت‌ها رو بخواید تغییر بدین و لازم باید باشه که پاک بکنین. خب این نرم افزار خیلی نرم افزاره. برای کشیدن نقشه ذهنی میشه از نوتبوک الم هم ایده گرفت. مایند مپ رو میزنین و این پایین یه نقشه ذهنی میده که عالی نیست ولی برای شروع خوبه که بهش نگاه بکنین و بعد نقشه ذهنی خودتون رو بکشین که اینجوری بیشتر یادتون میمونه. ولی اگه وقت ندارین همین نقشه نوتبوک الم هم خوبه. بعد نقشه ذهنی هم برین سراغ نمونه سوالی که نوتبوک الم واسه شما گذاشت تا مطمئن بشیم هر چی که ازش سوال میاد کامل بلدیم و بعد بریم سراغ فصل بعد. حالا اگه بلد نبودین برین سراغ نقشه ذهنی، اگه بازم یادتون نیامد بعد برین سراغ خود جزوه. این 5 تا مرحله رو هر فصل که شد دوباره از اول شروع می‌کنیم، پادکست گوش میدیم یا یه مرور کلی از اون فصل انجام میدیم، نمونه سوال میخونیم، بازیابی می‌کنیم و دوباره نقشه ذهنی رو واسش می‌کشیم. فقط تو مراحل وسواس به خرج ندین، خیلی گیر نکنین، روی بحث ظاهری و اینا توجه نکنین، سریع رد بشین. مخصوصا نقشه ذهنی باید تو 5 دقیقه نهایت جمع بشه دیگه، نهایتش 10 دقیقه بخونین که شب امتحانی پاس شید. مرور فردا صبح یا بعد اتمام فصل‌ها. تخلیه ذهن. اول صبح که بیدار شده این اصلا به سمت جزوه یا کتاب یا اون نقشه ذهنی نرین، هیچ چیزی رو دقیق نخونین و یه کاغذ بردارین، هر چیزی که تو ذهنتون هست و به ذهنتون میاد رو بکشین و بنویسید. بیشتر سعی کنین اون نقشه ذهنی رو داشته باشین که مفاهیم و ارتباطشون رو مطمئن بشین که بلدین. قرار نیستش که خیلی وسواس به خرج بدیم، فقط می‌خوایم هر چی که ذهنمون بوده و یادمون میاد رو بنویسیم که اون مسیرهای عصبی رو یه بار فعالش بکنیم. سوالات تیتر محور. توی مرحله بعدی تیترها و مفاهیم رو باید تبدیل به سوالات بکنیم که ببینیم آیا واقعا تعریفشون رو بلدیم، میدونیم که زیر شاخه هاشون چی هستش. میتونین از همون نقشه ذهنی استفاده بکنین، زیر شاخه ها رو ببندین و مثلا تورم بوده بعد بزنین زیر شاخه هاش چی بوده، بعد دوباره اگه زیر شاخه های بیشتری دارن اونو باز بکنین، زیر شاخه ها بسته باشه و دوباره سعی کنین که مرور بکنین و ببینین که کدوما یادتون میاد. نقطه زنی. توی این مرحله فقط میریم سراغ سوالاتی که توی مرحله قبلی نتونستیم جواب بدیم. توی جزوه یا کتاب مستقیم میریم همون پاراگراف و فقط همون رو میخونیم، دوباره برمیگردیم به نقشه ذهنی و دوباره مفاهیم بعد. اینجا یه بار با روش هدفمند میخونیم و چشامون رو میبندیم و یه بار دیگه بازگویی میکنیم. اگه وقتت کمه برای مرور این سه تا مرحله که گفتم رو کلا ولش کن. مستقیم برو تو نقشه نوتبوک الم و ببین توضیحات هر کدوم و زیر شاخه‌هاشو بلدی یا نه. روش بزنی هم سری به توضیح میده و یاد میگیری. مرحله آخرم اینه که میریم سراغ امتحان و سر جلسه هر چی که بلدیمو مینویسیم. این روش خیلی خوبه چون فقط اون چیزایی رو میخونین که ازش سوال میاد، زمانتون تلف نمیشه و فقط جاهایی رو دوبار میخونین که بلد نیستین و چندین بار به صورت لایه‌ای مرور میکنین. شاید بار اول واسهتون سخت باشه اجراش بکنی، ولی اگه یکی دو بار انجام بدین میبینین که چقدر سرعت خوندنتون رو و دقتی که روی اون مطلب دارین رو افزایش میده و خب بدونین که واقعا به مشکلی بخورین شب امتحان میتونین واردتون رو پاس بشین. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. هر سوال داشتین تو کامنت ها بپرسین. خدا نگهدار.